سال اولین سالی که اومدم اعتکاف. جمع معتکفینه بی نهایت. بابام بابای من معمار ساختمونن. دفتر لوازم خونگی دارن. از بابام تعریف کنم. با همه گرم میگیرن. علاقه زیاد به دیدن تلویزیون و خیلی ساکته. خیلی دختر دوستن و خیلی قربون صدقه دخترش. خب وقتی فهمیدم میخوام بیام اعتکاف واقعا بغض کردم. درد و دل کنیم. خیلی کم پیش میاد ولی نه زیاد. با هم درباره هر مسئله با هم مشورت میکنیم و واقعا همیشه با مثلا صحبت‌های پدرانش آرومم کرده. واقعا میگه یا نه کی؟ بابام دادن اینو. این الکی بابا من از این کارا نمیکنه. بخونم. الان بلند بخونم. هومر رئوف. دختر نازنینم سلام. امیدوارم وقتی نوشته های من رو میخوانی حال دلت خوب باشه. تو پاره جان منی، از زمانی که هنوز پا به این دنیا نگذاشته بودی. قلب من برای تو میتپید. بیمار که میشدی دل من با هر لحظه درد تو فشرده میشد و تمام حواسم پی تو بود و زودتر بهبودی یافتنت. آرزویی که میکردی همه تلاشم صرف برآورده کردنش میشد. گاهی از من میرنجیدی و خیال میکردی دوستت ندارم و من تنها میتوانستم صبر کنم تا بزرگتر شدنت، تا وقتی که بیشتر و بهتر بدانی و بفهمی که بابا دنبال تحقق بالاترین آرزوها برای توست. من همیشه کنارت بودم، حتی زمانی که خیال میکردی از هم دوریم. همیشه هم کنار تو میمانم و دستت را محکم میگیرم. هر کسی هم که تنهایت بگذارد غمت نباشه بابا. جان بابا، از امروز دلت را محکمتر به دل من گره بزن. یادت بماند که هوایت را دارم. دستم رو که نگه داری راه خوشبختی پیش رو روشن میشه. من میتونی به مقصد و حقیقت عالم بهترین رفیق یعنی الله برسی. جان؟ پدر دلسوزت علی ابن موسی. امام رضا قربون کبوترات. همیشه اون بی‌معرفت ترین دخترش من بودم. بهترین تکیه‌گاه بودن واسه من تو این 17 سالی که از خدا عمر گرفتم. تموم زندگیمه واقعا. من مشهدیم ولی پدرم رو تازه شناختم، تازه پیداش کردم. نمیتونم اصلا زندگی بدون امام رضا. خیلی بهم کمک کرده. واقعا آدم وقتی 3 روز اینجایه میتونم اینطوری توصیفش کنم. میگه حالم ویران است از این آبادی، دلم حیران است از این آزادی. پنجره فولاد توست که دوای درد دل بیقرارم میشود. پنجره فولاد امام رضاست که واقعا دوای درد دلمون میشه. بذار تا یک دل سیر نگاه کنم. اومدم از ته دل صدات کنم.